حد در بی‌نهایت رو یه بار دیگه توضیح بده. میخوای چیز کنیم، من درس برم جلو، بعد مبحثمون که تموم شد بعد شروع کنم یه چند تا مثال براتون حل کنم. سیستم مشکل، این ادب کانکت مشکل داره، من میرم رو تخته دوباره بعد بیام این سفر دوباره از اول بارگذاری کنم. ببین بذاریم رو تخته چیز کنیم. بریم روی تخت وایت بورد شه از درسای هفته پیش یه مرور کنیم بعدا. حتی بینایت مثال بزنیم اول. لیمیت 3 تا x منهای 1 2 x 4 به اضافه x. راستی پی دی افاش دستتون رسید دیگه؟ آره تو گروه گذاشتم براتون. بچه ببینید درسته. میاد چیکار میکنید؟ تو حد در بی نهایت ها میومدیم پرتوانا رو با ضرایبش مینوشتیم. پرتوان بالایی 3x، پایینی 2x 4. خب الان جواب حد این چی میشه تو مثبت بی نهایت؟ صفر میشه. چرا؟ چون توان مخرج از توان صورت بیشتره. آدینه پور سوال پرسیده بود دیگه، درسته؟ خب فرمودی چی نوشتی؟ سوال چیه فرمودی؟ سوالتو متوجه نشد. الان به یک به بی نهایت هم میرسی فروردی. از اونها برات حل میکنم. آره اونا رو از اونها برات حل میکنم. خب یه مثال دیگه. فعلا حد در بی نهایت تموم کنید بعدا بریم سراغ. حد این هم شما برای من به دست بیارید. بچه این جوابایی که میدید من مثبت میذارم. گفتم اینا بیشتر از میان ترم و پایان ترم برای من اهمیت داره. هم میان ترم میگیریم از شما هم پایان ترم. ولی این سوالی که سر کلاس پرسن بیشتر اهمیت. خب حد این چی میشه بچه؟ چرا 1/3 میگید بچه؟ پرتوان بالایی چیه بچه؟ بگید من بنویسم. پرتوان بالایی چیه؟ پرتوان بالایی منفی x بچه. پرتوان پایینی هم 3x2. حالا جوابش چند میشه؟ منفی 1/3. درسته، پس منفی 1/3 میشه. خب از این یک به توان بی‌نهایت ها مثال بزنیم. سوال دارید بچه؟ دارید تایپ میکنی؟ ایمان فرمانی الان بهت میگه. یه دقیقه بذارینم اونایی که تازه اومدن سر کلاس. روانپور که بود فروردین، آقا میربابایی، قشقایی من فعال میکنم حلش کن. قشقایی قلم تو من فعال میکنم. درسته. ایمان فروردین ببین چیکار کرد. x توان رو یه ضرب در 2 کرد، یه تقسیم بر 2 کرد. انگار که ضرب در 1 کرد، یعنی صورت سوال تغییر نکرده. خب بعد اون ضرب در 2 شو میبره بیرون. تخته نزده بیرون، اومده این بر.
ببین x دوم نگه میداره. چرا؟ چون داخل ما 2x داریم. گفتم عکسش باید اینجا ساخته بشه. x دوم نگه میداره، اون ضرب در 2 رو میبره بیرون پرانتز. حالا اون داخل آکولادی که گذاشته ای میشه بنا به اون فرمولی که گفتیم تو جزوه هم بود. یه تواندار هم بیرونش هست. دست دارم. بچه اینا رو بنویسید، من برم تو اسلاید بعدی دوباره یه مثال دیگه خودم حل کنم. من نمره قشق بگم بده. دست دارم. بله. حالا من نمیدونم فربردین مشکلت حل شده یا نه. الان یکی دیگه هم من خودم حل میکنم. بچه اینو بنویسید، من برم اسلاید بعدی. آدین پور ببین، ما یه همچین فرمولی داشتیم. 1 به اضافه a bx به توان b a جمع ضرب در x. ما گفتیم لیمیت این وقتی x به سمت بی نهایت میره برابر با ایه. ما از این نکته میخوایم استفاده کنیم. خب ما تو سوال یکمون که 1 به اضافه آمون 2، نگاه کن تو مسئله آمون 2، بیمون 1. درسته؟ عکس این، نگاه کن عکس این عبارت باید تو توان ساخته بشه تا من بتونم از این فرمول استفاده کنم. نگاه کن این دوتا دقیقا عکس هم دیگه. خب اینجا 2x عکس 2x میشه x دوم. خب من میام یه تقسیم بر 2 میدم، یه ضرب در 2 میدم. اولا صورت سوال عوض نمیشه. نگاه کنید بچه این تساوی الان برقراره. چرا؟ چون این 2 با این 2 ساده بشه x خالی توی توان میمونه. درسته؟ ولی ما کارمون رو میاد راه میندازه. این 2 رو اگر بیاریم بیرون x دوم میمونه. الان نگاه کن 2x و x دوم عکسش بیرون ساخته شد. پس از این فرمول میتونم به جاش ای بذارم. این توان 2 بیرونم بالا سرش باید بذارم، میشه ای به توان 2. بچه متوجه شدید؟ من برم اسلاید بعدی. فربردی متوجه شدی یا؟ اینو می نویسم هر کنید جوابش برام بپرسید. بچه اول کلاس یادم بندازید من کلاس ضبط کنم. خب من الان تا اینجا هرچی گفتم ضبط نکردم. الان تازه دارم، الان داره ضبط میشه. خب لیمیت 1 به اضافه 2/5 x به توان x مساویه x به سمت بی نهایت. جواب اینو برام بفرستید. بعد یه توضیح بدم. نگاه کنید این از 1 به توان بی نهایت است. چرا؟ چون اینجا x به سمت بی نهایت میل کنه میشه 0. پس میشه 1 به اضافه 0 میشه 1 به توان بی نهایت. اینو رفع ابهام کنید، جواب آخرش رو برام بنویسید. ایمان فرونده متوجه شدی دیگه؟ آره اینا. من مهرانپور قلمتو فعال کردم. مهران آره فکر کنم همون ای به توان 2/5 میشه. فروردین هم همینه. فروردین دیگه مهرانپور زودتر گفته بود دیگه برام. الان نگاه کنید ما باید 5x دوم توی توان داشته باشیم برای اینکه بتونیم از اون فرمول استفاده کنیم. پس یه 5 دوم ضرب میکنیم، چون ما 2 تقسیم بر 5x داریم دیگه، عکسش میشه 5x تقسیم بر 2. خب بچه درسته. یه 5 دقیقه استراحت کنید بعد من میام ادامهش رو میرم.
از هفته بعد من اون فایل رو باز نمی کنم. اول میریم رو تخته، از درس هفته پیش چند تا مثال حل میکنیم، بعدا میاییم بازش میکنیم پی دی اف رو. یه بار دیگه انجام بدم، اگه نشد دیگه باید کلاس رو ببندیم دوباره باز کنیم. ببین این دفعه باز میکنه، اگه نشد من کلاس رو میبندم دوباره. بچه من میبندم دوباره باز میکنم، این دوباره مشکل پیدا کرد. خب پس شما هم دوباره میرید سر کلاس. برای قدر مطلقی ها و براکتی ها استفاده میشد. این اسلایدر رو برمیگردیم بهش. خب بریم اسلاید آخر رو نگاه کنیم. حد چپ و راست رو بهتون گفتم. الان میخواییم درباره پیوستگی با هم دیگه صحبت کنیم. صدای من فقط داره؟ خب من درباره پیوستگی میخوام صحبت کنم. پیوستگی میگیم تابع fx در نقطه x مساوی a پیوسته است هرگاه این سه تا شرط زیرو داشته باشه. اولا f(a) موجود و متناهی باشه، یعنی a رو تو f قرار بدیم یه عدد معلوم باشه، یعنی مبهم و اینجور چیزا نباشه، معلوم باشه و متناهی باشه. دو، حد چپ و حد راستش هم دوباره چی باشه؟ موجود باشه، متناهی باشه. موجود باشه یعنی مبهم اینا نباشه. خب متناهی هم باشه یعنی مثبت منفی بی‌نهایت نشه، یه عدد معلومی باشه. بعد این سه تا عددی که به دست آوردیم، حد چپ، حد راست و اف آ، که گفتیم مبهم نیستن و متناهی هستن. بعد هر سه تا اگر با همدیگه برابر باشن میگید تابع پیوسته است. حالا یه سوال میپرسم، اگه حد چپ فقط با حد راست برابر باشه اون موقع میگیم چیه بچه؟ درس هفته پیش یادتونه؟ باریکلا. اگه حد چپ و راست با هم برابر باشن، حد چپ با حد راست فقط برابر باشه ولی با اف آ برابر نباشش، فقط میگید حد داره، پیوسته نیستش. ولی اگر هر سه تاش با هم دیگه برابر شد، هر سه تاش با هم برابر شد، هم میگید حد داره هم میگید پیوسته است. درسته؟ پس اگر یه تابع پیوسته باشه خود به خود حد هم داره. وقتی میگید پیوسته یعنی این سه تا با هم دیگه برابرن. وقتی این سه تا برابرن تو پیوستگی، خب پس حد چپ و حد راست هم با هم برابره دیگه. پس چی میشن؟ حد داره. پس اگر یه تابع پیوسته باشه حتما حد داره، ولی اگر تابع حد داشته باشه میتونه پیوسته باشه، میتونه پیوسته نباشه. تو مثالا اینا رو بیشتر کار کنم. خب پس این تعریف پیوستگی شد. این سوال هم سوال مهمیه، سوال امتحانی. امروز که اینا رو درس دادیم من سعی میکنم این مبحث رو تمام کنم حد بعد تموم بشه هفته بعد اول جلسه چند تا سوال از اینا حل میکنیم رو تخته. بعد کارمون تموم شد میریم سراغ مشتق. ایشالله مشتقم امروز فردا میدم به سرگروه ها، بذاره توی گروهتون پی دی اف اونم بهتون. خب گفته آیا تابع چند ضابطه زیر، به این توابع میگن توابع چند ضابطه. چرا؟ چون به ازای ایکس کوچکتر از یک یه جوری تعریف شده، برای ایکس مساوی یک مثلا یه جور دیگه، و مثلا برای ایکس بزرگتر از یک هم یه جور دیگه تعریف شده. یعنی به ازای هر بازه‌ای به یه شکل تعریف شده. پس به خاطر این به این توابع میگن توابع چند ضابطه‌ای. خب گفته های تابع چند ضابطه زیر در x مساوی یک پیوسته هست یا خیر. برای پیوستگی شما باید f اون نقطه رو که خواسته x مساوی یک رو خواسته، f یک رو باید حساب کنید. اینجا نکنید f آ رو باید حساب. یه دونه اینجا باید حساب کنید، شماره یک. شماره دو
حد چپ یا حد راست فرق نمیکنه کدوم اول به دست بیارید. شماره 3 یعنی شما باید اف آ رو حساب کنید، حد چپ رو تو نقطه آ به دست بیارید، آمون. حد راست رو تو نقطه آ به دست بیارید. 3 تا عدد به دست میاد. با توجه به این 3 تا عددی که به دست میاد شما میتونید بفهمید که حد داره نداره، پیوسته هست یا F1 میخواییم ببینیم. اولا شما باید بفهمید آمون 1 ایکسمون شده 1 یا همون آمون 1 اینجا. خب وقتی ایکسمون 1 میگه از کدوم ضابطه استفاده کنید؟ از این ضابطه وسطی باید استفاده کنید. برای ایکس مساوی 1 باید از ضابطه وسطی استفاده کنید. خب خودش گفته F1 اون برابر با چنده؟ برابر با 3. پس F1 مون میشه 3. حالا میریم سراغ حد چپ. حالا فرق نمیکنه، میتونستید اول حد راست رو بذارید. حد چپ توی چه نقطه خاصه؟ توی 1. پس بالای 1 عدد 1 میایم یه دونه منفی قرار میدیم. این نشون میده که من دارم به عدد 1 از سمت چپ نزدیک میشم. درسته؟ وقتی دارم به عدد 1 از سمت چپ نزدیک میشم بعد از کدوم ضابطه استفاده کنم؟ از ضابطه 1 باید استفاده کنم یا ضابطه وسطی یا ضابطه آخری؟ الان باید از کدوم ضابطه استفاده کنم برای حد چپ؟ از ضابطه اولی باید همونجور که مهرانپور میگه یا فروردین میگه باید استفاده کنیم. خب حد چپ یعنی ایکس کوچیکتر از 1 دیگه، یعنی از ایکس کوچیکتر از 1 داریم نزدیک میشیم. ایکس کوچیکتر از 1 تو کدوم ضابطه است؟ تو ضابطه اولی. خب پس میایید به جای f(x) پس اولین کاری که میکنید باید بفهمید از کدوم ضابطه باید استفاده کنید. از ضابطه 2x به اضافه 1 باید استفاده کنید. x هم داره به 1 میل میکنه. به جای x ها از سمت چپ به جای x ها میایم 1 میذاریم. چرا؟ چون 0 یا بینهایتون نمیشه، یه عدد معنی دار میشه. جوابش میشه برابر با 3. ولی اگر 1 رو قرار دادید مثلا 0 شد، همچین مسئله هم داریم. وقتی حدش 1 رو گذاشتید داخل عبارت f(x) 0 شد باید رفع ابهام کنید تا حد چپش دقیقاً به دست بیارید. سالش آسونه. پس حد چپمون شد 3. میریم سراغ حد راست. توی حد راست به عدد 1 داریم از سمت راست نزدیک میشیم. این دفعه بعد از کدوم ضابطه استفاده کنیم؟ ضابطه سومی. ضابطه سومی x بزرگتر از 1. حد راست یعنی x بزرگتر از 1 یعنی x2 به اضافه 2 میشه لیمیت x2 به اضافه 2. x داره به سمت 1 بالاش یه مثبت میزنیم یعنی داره حد راست رو حساب میکنیم. دوباره 1 رو میاریم به جای x قرار میدیم. جوابش میشه برابر با 3. چه اتفاقی افتاد؟ هر سه تا با همدیگه چی شدن؟ با همدیگه برابر شدن. هر سه تا حد چپ حد راست اف آ هر سه تا با هم برابر شد. پس نتیجه میگیم که تابمون در x مساوی 1 پیوسته است. بچه اگه سوالی ندارید من برم اسلاید بعدی. اسلاید شماره 17. برید بچه. دوباره یه تابع چند ضابطه‌ای داده. 3 ضابطه. گفته در x مساوی 2 آیا پیوسته هست یا خیر. خب دوباره میایم از اف آ رو حساب کنیم. اینجا آمون این دفعه 2. درسته؟ F2 باید از کدوم ضابطه استفاده کنیم؟ ضابطه پایین وسطی. تو خود 2 میخوایم به دست بیاریم. F2 رو خودش داده برابر با 1. پس F2 مون میشه برابر با 1.
میریم سراغ حد چپ. حد چپ یعنی به 2 میخوایم نزدیک شیم از سمت چپ. از سمت چپ. از سمت چپ یعنی x های کوچکتر از 2. یعنی x های کوچکتر از 2. یعنی باید از ضابطه اولی استفاده کنیم. پس میشه لیمیت براکت x به اضافه 1. خب وقتی از سمت چپ داریم نزدیک میشیم به 2، توی براکتیا هفته پیش گفتم 1/10 کمتر یا 1/10 بیشتر قرار میدیم. خب از سمت چپ به 2 داریم نزدیک میشیم یعنی 1/10 کمتر. 1/10 کمتر یعنی چه عددی؟ 1/9. به جای x ها 1/9 میذاریم داخل براکت. ولی اگر این x بیرون براکت بود، خود 2 رو ما قرار میدادیم. میشه 1/9 به اضافه 1. براکت 1/9 هم میدونید که میشه خود 1. پس حد چپمون چند شد؟ 2 شد. بچه متوجه میشید اینا رو؟ خب چیزی نمیگید من فکر کنم متوجه نمیشید. حد راست. حد راست بالای 2 عدد 2 علامت مثبت میذاریم. یعنی حد راست. حد راست یعنی داریم به 2 از سمت راست نزدیک میشیم. خب از سمت راست یعنی x بزرگتر از 2. x بزرگتر از 2 ضابطه آخری میشه. پس به جای fx با حد راست میزنم 2x منهای 2. چون این x بیرون براکت، خود 2 رو قرار میدیم دیگه. لازم نیست 1/10 بیشتر تو حد راست 1/10 بیشتر قرار بدیم. چون x داخل براکت نیستش. داخل براکتی ها رو گفتم توی حد چپ و راست 1/10 کمتر یا 1/10 بیشتر میزنیم. خب 2 ضرب در 2 منهای 2 که قرار بدیم حد راستش میشه 2. خب بچه نگاه کنید اینجا ما 3 تا عدد به دست آوردیم. f2 مون 1 شده، حد چپ 2، حد راست 2. از این 3 تا عدد به من بگید چه نتیجه میگیرید درباره حدش و پیوستگیش. چه نتیجه میگیرید؟ باریکلا فروردین. توی نقطه 2 حد داریم. چرا؟ چون حد چپ با حد راستش برابره، جفتش 2. پس حد داره ولی پیوسته نیست. چرا؟ چون با f2 که 1 شده برابر نیست. پس غیر از اینکه حد چپ و راست داره، حدم داره بچه. حد داره چون جفتشون 2 شده، یه عدد شده، ولی چون با f a یکی نشده میگید پیوسته نیست. پس به خاطر همینه من گفتم اگه تابع حد داشته باشه درباره پیوستگیش نمیتونیم نتیجه بگیریم پیوسته هست یا نه، ولی اگر پیوسته باشه حتما حد داره. میرم مثال بعدی. توی جزوه این PDF که گفتم سعی کردم از هر مدل براتون مثال زده باشه. خب یه تابع داده گفته در x مساوی 0 پیوسته هست یا نه. خب اول f0 رو حساب میکنیم. f0 میشه ضابطه وسطی، میشه 1. میریم سراغ حد چپ. به 0 داریم از سمت چپ میل میکنیم. میشه x کوچیکتر از 0. x کوچیکتر از 0 ضابطش ببخشید الان باید از کدوم ضابطه استفاده کنم توی حد چپ؟ باریکلا ضابطه سومی. پس حواستون باشه اینا رو هم تو صورت سوال جابجا بنویسه حواستون باشه. حفظی نکنید. حد چپ یعنی اینجا x کوچیکتر از 0. x کوچیکتر از 0 ضابطه سومیه که میشه براکت 2x به اضافه 1. خب داره به سمت 0 میل میکنه از سمت چپ. بعد ما
ایکسمون داخل براکته. گفتیم ایکس داخل براکت بود توی حد چپ و راست از 1/10 کمتر یا 1/10 بیشتر استفاده میکنیم. چون حد چپ 1/10 کمتر، 1/10 کمتر اینجا میشه -1/10. پس هر جا x داخل براکت ببینیم -1/10 قرار میدیم. 2 تا -1/10 به اضافه 1 این میشه -2/10 به اضافه 1 که میشه -8/10. -8/10 هم براکتش میشه 0. اینا بر جلسات اول این براکت ببینیم. پس حد چپ شد 0. میریم سراغ حد راست. حد راست یعنی به 0 داریم از راست میل میکنیم. پس x بزرگتر از 0 میشه. از ضابطه اولی باید استفاده کنیم. ضابطه اولی هم 2x به اضافه 1. به جای x 0 میذاریم که 2 ضرب در 0. بچه اینجا چرا 1/10 بیشتر نذاشتیم توی حد راست؟ چرا به جای x خود 0 رو گذاشتیم؟ چرا 1/10 بیشتر نذاشتیم تو حد راستش؟ درسته، چون براکت نداریم. 2 ضرب در 0 به اضافه 1 میشه حد راستش میشه 1. خب بچه از این سه تا عدد چه نتیجه میگیرید؟ نگاه کنید. حد راستش 1 شد، حد چپش 0 شد، اف صفرمون هم 1 شد. از این سه تا چه نتیجه میگیرید؟ برای چی داریم میگیم؟ نه دیگه، مگه ما به 0 میل نمی کنیم از سمت چپ؟ بروردیم به 0 مگه از سمت چپ میل نمی کنیم؟ اینجا 0 باشه، اینجا چنده؟ -1. خب 1/10 کمتر از 0 میشه -1/10 دیگه. الان درست شد؟ نه. خب از این سه تا عدد بچه ببین چه نتیجه میگیریم. اولا با هم دیگه برابر نیستن، خب پس پیوسته نیستش. ولی چون حد راست با fمون تو نقطه با هم دیگه برابر شد، میگن پیوسته از راست هستش فقط. بچه ببینید این تابع نه حد داره نه پیوسته. چرا حد نداره؟ چون حد چپش 0 شده، حد راستش 1 شده. خب پس حد نداره. حد نداشته باشه خب معلومه که پیوستم نیستش. پس نه حد داره نه پیوسته است، ولی یه چیزی رو داره. نگاه کنید حد راستمون شده 1، اف صفرمون هم شده 1. اینا با هم یاد میگن پیوسته راست هستش. پس فقط پیوسته راست هستش، نه حد داره و نه پیوسته است، ولی پیوسته راست هستش. متوجه شدید؟ من برم اسلاید بعدی. مثال بعدی گفته در x مساوی 1 تابع چند ضابطه زیر پیوسته هستش یا خیر؟ f1 مون از ضابطه وسطی میشه 1/2. حالا میریم سراغ حد چپ. حد چپ یعنی x کوچکتر از 1. x کوچکتر از 1 از ضابطه اولی باید استفاده کنیم. میشه x تا منهای 1 تقسیم x به اضافه 2x منهای 3. بچه نها کنید اینجا نه براکت داره نه چیزی. خب بعد خود عدد 1 رو تو حد چپ، بعد خود عدد 1 رو قرار بدیم. الان 1 رو قرار بدید ببینید که 0 میشه. توی صحبت هم گفتم اگر عدد رو قرار دادید تو حد چپ و راست 0 شد، بیاید رفع ابهامایی که یاد دادم انجام بدید. خب این صورت رو تجزیه کردم، مخرجم تجزیه کردم، اینا رو گفتیم دیگه چجوری تجزیه میشه. عامل صفر کننده x منهای 1. عامل صفر کننده زدیم، صورت x به اضافه 1 فقط مونده، مخرج x به اضافه 3. حالا 1 رو جایگذاری میکنیم. حد چپ 1 رو جایگذاری میکنیم میشه 2/4 یا به عبارت 1/2.
میریم سراغ حد راست. حد راست از ضابطه آخریه باید استفاده کنیم، یعنی ایکس های بزرگتر از 1 باید استفاده کنیم. بعد این تابع هیچ مشکلی نداره، نه براکت داره نه صفر صفرم میشه. 1 مثبت یعنی حد راستش رو داریم حساب کنیم. 1 رو قرار میدیم، این میشه 0/3 به اضافه 1 که میشه 1. از این 3 تا عدد اولا چون حد چپ با حد راست برابر نیست، میگید که تابع حد نداره. وقتی تابع حد نداشته باشه خب پیوسته هم نمیشه دیگه. پس این تابع نه حد داره نه پیوسته، ولی حد چپش با اف آمون یکی شده، جفتشون شده 1/2. پس فقط میگیم که از چپ پیوسته است. پس این تابع نه حد داره نه پیوسته است، ولی پیوسته چپ هستش. بچه من یه 10 دقیقه استراحت کنید. الان نزدیک 9:30. انشالله ساعت 9:40 کلاس رو شروع میکنیم. بچه ببینید، بعضی موقع تابع چند ضابطه‌ای که به ما میدن توش یه سری مجهولا هستش، مثل A و B. گفته این مقادیر A و B رو طوری بیابید که تابع زیر در x مثلث مساوی با 1 پیوسته باشه. شما همون کارا رو انجام میدید. خب اف آ رو به دست میارید، حد چپ رو به دست میارید، حد راست رو به دست میارید. بعد در آخر سر باید، چون گفته آ و ب رو طوری بیابید که پیوسته باشه، بعد میاد این 3 تا چیزی که به دست آوردید مقدار تابع تو اون نقطه حد چپ و حد راست رو با هم دیگه مساوی قرار میدید. خب پس تو اینجا مقادیر A و B رو میخوایم طوری پیدا کنیم که تابع چند ضابطه زیر توی x مساوی 1 پیوسته باشه. همونجوری که گفتم مقدار تابع تو اون نقطه حد چپ و حد راست رو به دست میارید. این 3 تا باید با هم دیگه برابر بشن. آخر سر باید یه دو معادله دو مجهول رو حل کنید تا A و B به دست بیاد. F1 رو اول به دست آوردیم. F1 از ضابط وسطی میشه برابر با -1، میشه برابر با -1. میریم سراغ حد چپ تو نقطه 1. حد چپ تو نقطه 1 یعنی x کوچکتر از 1 میشه ضابط اولی. ضابط اولی رو قرار میدیم 2x به اضافه 1. چون نه براکت داریم نه چیز نه قدر نقطه داریم، خود 1 رو میایم اینجا قرار میدیم به جای x داد. میشه 2a ضرب در 1 به اضافه 1 که میشه 2a به اضافه 1. پس حد چپش 2a به اضافه 1. بچه وقتی که ضابطه ها رو بر حسب A و B میدن، حد چپ و راست هم مثل مثال قبلی دیگه چیز نمیشه. ممکنه عدد نشه، ممکنه یه عبارتی بر حسب یه مجهول بشه. نکنه الان اینجا عدد نیست، یه عبارتیه بر حسب مجهول A. میریم سراغ حد راست. حد راست یعنی x های بزرگتر از 1. x های بزرگتر از 1 ضابطه آخری میشه bx منهای 2. به جای x 1 میذاریم، میشه b منهای 2. پس حد راستش هم شد b منهای 2. حالا برای اینکه در x مساوی 1 پیوسته باشه، a و b رو باید طوری به دست بیاریم که این 3 تا با هم دیگه برابر باشه. یعنی 2a به اضافه 1 با -1 باید برابر باشه، با b منهای 2 هم برابر باشه. یا به عبارتی 2a به اضافه 1 باید -1 باشه، 2a به اضافه 1 باید -1 باشه، b منهای 2 هم
بعد -1 بشه. اینم یک معادل یک مجهوله. خیلی راحت میتونیم حل کنیم. 2 رو نگه داریم، 1 رو میبریم اون ور، میشه -1. با این -1 این میشه -2. میشه -2 بخش بر 2. اینا رو تو یادآوری ها تو جلسه اول اینا رو گفتیم بریم. بعدی بی منهای 2 رو مساوی -1 گذاشتیم. بی میشه -2 بره اونور میشه -2. یه -1 هم که اونور خودش هست. بی میشه برابر با 1. پس اگر A ما -1 باشه B مونم 1 باشه، این تابع تو x مساوی 1 پیوسته میشه. مثال بعدی هم شبیه همینه، مقدار A و B رو گفته به دست بیارید، فقط ضابطه‌اش فرق گفته مقادیر A و B رو طوری بیابید که در x مساوی 2 پیوسته باشه. F2 رو به دست آوردیم شده 1. حد چپ، حد چپ یعنی x کوچکتر از 2. حد چپ ضابطه x کوچکتر از 2 رو گذاشتیم. A به راکت x به اضافه 2b. خب چون اینجا براکت داریم، به 2 از سمت چپ داریم نزدیک میشیم. 1/10 کمترش میشه 1 و 9/10. داخل براکت هر جا x میبینیم 1 و 9/10 میذاریم. براکت 1 و 9/10 هم که میدونید 1 میشه. اینا رو گفتید دیگه. میشه A ضرب در 1 میشه A به اضافه 2b. پس حد چپمون شد A به اضافه 2b. این سراغ حد راست. به 2 از سمت راست داریم نزدیک، یعنی x های بزرگتر از 2. بعد x های بزرگتر از 2 میشه ضابط آخری. ضابط آخری رو میذاریم ax منهای b منهای 1. به جای a چون تو براکت نیست خود 2 رو قرار میدیم، میشه 2a منهای b منهای 1. این هم شد حد راست. خب این 3 تا عدد، ببین اینایی که دارم فلش میزنم روش، این یکه a به اضافه 2b و 2a منهای b منهای 1 باید هر 3 تا با هم دیگه برابر باشن. چه موقع برابر میشن هر 3 تا با هم دیگه؟ موقعی که این 2 تا حد چپ و راست جفتشون بشه برابر با 1. پس یه بار حد چپ رو مساوی 1 قرار میدیم، یه بار هم حد راست رو مساوی 1 قرار میدیم. این میشه 2 معادل 2 مجهول. این 2 معادل 2 مجهول از مثال قبلی یه خورده سخت‌تره. چرا؟ چون تو مثال قبلی معادل اول فقط توش A بود، راحت شد یک معادل یک مجهول به دستش آوردیم. معادله دوم هم فقط B توش بود، شد یک معادل یک مجهول، اونو رفتیم به دستش آوردیم. ولی اینجا الان نگاه کنید، معادله اول و معادله دوم جفتش A و B دارن. عددا رو بردیم اون سمت، معادلمون به این شکل در اومده. A به اضافه 2B مساوی 1، 2A منهای B مساوی با 2. اینا رو تو مدرسه بهتون گفته بودن دیگه. خواستیم اینا رو حل کنیم، صورت اون بالای یا پایینی رو توی یه عدد ضرب می‌کردیم به طوری که یکیش قرینه اون یکیش بشه. من الان اگر این پایینی رو کلش رو توی 2 ضرب کنم میشه 4A منهای 2B به مساوی با 4. بالای رو توی چی ضرب کنم خودشو می‌نویسم. الان نگاه کنید، بالا مثبت 2B، پایین منهای 2B، قرینه هم شدن. حالا این دوتا معادله رو با هم دیگه جمع میکنیم. یه دونه A با 4 تا A میشه 5 تا A.
مثبت 2b منفی با منفی 2b میره. هدفمون هم این بود دیگه، یکی از مجهولا رو ببریمش. 0 میشه، مساویه با 1 با 4 هم میشه 5. پس آ میشه برابر با 1. پس دو معادل دو مجهولا رو چیکار میکنیم؟ معادل اول یا معادل دوم توی عدد ضرب میکنیم به طوری که یکی از عبارت‌ها آ یا بی فرق نمیکنه. قرینه اون یکی بشه، وقتی با هم دیگه جمع میکنیم با هم دیگه برن. وقتی با هم دیگه برن میشه یک معادل یک مجهول. نگاه کنید 5آ مساویه با 5. یه مجهول رو به دست میارید. حالا اون مجهول که به دست آوردید و تو یکی از معادلات قرار میدید، فرقی نمیکنه. اون یکی مجهول به دست میاد. اینا برای مدرسه است. من تو بالایی قرار دادم. آ به اضافه 2b مساوی 1 قرار دادم. به جای آ 1 گذاشتم. بعد این 1 رو بردم اونور. 1 با منهای 1 شده 0. 2b مساوی با 0. پس b شده 0. پس اگر آمون 1 باشه، بیمون 0 باشه، این تابع چند ضابطه‌ای تو x مساوی 2 پیوسته میشه. بچه اگه سوال ندارید من برم توی تخته یه چند تا از این دو معادله دو مجهول یه دونه حل کنیم، بعد دیگه بقیه درس بمونه برای هفته بعد. سوال ندارید من برم رو تخته. بچه این دستگاه رو چجوری حل کنیم؟ خب این دستگاه رو چجوری حل کنیم؟ A و B رو چجوری به دست بیاریم؟ بگید چیکار کنم؟ باریکلا. مثلا پایینی رو ضرب در -2 میکنم. مهرانپور درست گفت دیگه. بالایی رو خودش رو می پایینی میشه -2a منهای به اضافه 4b مساویه با منهای 6. الان نگاه کنید 2a با -2a خط میخوره، میشه 7b مساویه با -7. b میشه چند بچه؟ b چند میشه؟ میشه -1. حالا به جای یکی از اینا قرار میدیم. من مثلا توی بالایی قرار میدیم تا اون یکی مجهول به دست بیاد. 2a به اضافه 3 تا b. به جای b چی میذارم؟ -1 چون به دستش رو میشه 2a مساویه با -1 رو مینویسم. این میشه -3. اونور میشه -3. حاصلش میشه 2. از اینجا هم a میشه 2/2 یا به عبارتی 1. خب بچه اگه سوالی ندارید من دیگه درس برای امروز تموم.